بسم الله الرحمن الرحیم. از این محترم واقعا دقت کردین که بعضی اوقات یک دشمنهای انسان برای یک انسان دیگه مسلط میشه، یا برای یک عده دشمن برای یک سوسایتی مردمشی مسلط میشه. او علت چیه واقعا؟ علتها و فاکتورز ممکنه زیاد باشه، لیکن یکی از علتهاش که رسول گرام اسلام 14 سال پیش گفته او یکی و اذا حکموا بخلاف ما انزل الله سلط علیهم عدوهم، که اگر او چیزی را که پروردگار عالم حکم داده خلاف یزو بوره و برای ازو عمل نکنه، یعنی برای احکامات اسلامی صحیح معنا عمل نکنه، اونجا پروردگار عالم دشمنهای ازو را بر ازو مسلط مونه. و مؤمن واقعا دمنی مختلف جاها و دنیا و خودی ملک عزیز پاکستان اگر بیاد توخنی که یک ظالم حکمران بریز مو شما مسلط میشه، به خاطر از که مو شما او احکام خدا را که باید بریش عمل مکدی یا او تعلیمات اسلامی را که رسول گرامی اسلام و ائمه اطهار بریز مو بیان مکده و از طریق مجتهدین و مراجع ازام و علما بیان میشه، بریز چمو عمل نمونی میگنی دشمن ها بریز مو شما مسلط میشه. به هر حال مو شما باید توجه داشته باشی واقعا اگر مو صحیح معنا برای احکامات اسلامی عمل کنی، و احکامات اسلامی هم فردی و هم اجتماعی، خصوصا احکامات اجتماعی را باید برای شما عمل پیرا باشی تاکه ای عذاب و ای بلا برای شما که نازل شده ای رفع شونه، واقعا رفع شونه و از بین بره. و ما دنیا میگنی که ممالک اسلامی غلام امریکا است، غلام اسرائیل است، غلام یورپی ممالک است که اونها دشمنهای از اینا هسته، چون که در کلان پیمانه اینها برای احکامات الهی عمل نمونه، ای بلا را پروردگار علم برای از اینا نازل کده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.